درود دوستان عزیزم، فتانه هستم. به کارگاه شمعسازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع ژله‌ای با گل خشک است. کانال من سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع امروز که گفتم با گل خشک درست میشه، این گل خشکه که شما میتونین از رنگ‌های دیگه و یا از هر گل خشک دیگه استفاده کنید. پارافینا هستن که پارافین گیاهی هست، سویا وکس ایرانی و سویا وکس خارجی به نسبت مساوی داخل لیوان کاغذی بریزین. برای اونایی که ترازو ندارن و نمیتونن وزن بکنن، یه پیمانه از این پارافین و یه پیمانه هم از این یکی پارافین. پارافین ژله‌ای هستش که به این اندازه داخل لیوان کاغذی ریختم گذاشتم. این ظرفم هستش که انتخاب کردم، ظرف شیشه‌ای. رنگ ها هستن رنگ قرمز، رنگ سفید، حتی رنگ سفید هم میتونید شما از این رنگ های پودری هم استفاده کنید که این کروم هستش. 7 رنگ پودری. این یه قالب سیلیکونی گل هستش، قالب آلاله، گل آلاله هست. برای روی تزیین رویش هم نگه دارنده هستش، قیچی و پارافینم که فتیلم که پارافین زدم آماده گذاشتم داخل میخ فتیله. اینو بستم که الان با چسب داغ اینو بهش نصبش میکنم. برای شروع کار ابتدا این دوتا پارافین های سویا وکس ایرانی خارجی رو میذارم به طریق بنماری ذوب بشه. انتهای میخ فتیله رو چسب حرارتی رو داغش کردم و چسب میزنم. قسمت وسط ظرف شیشه‌ای رو میچسبونم اینو بهش با یه وسیله‌ای که حالا یا از این قیچی باشه یا هر وسیله دیگه‌ای. این میخ فتیله رو خوب فشار میدم که اون چسبش به این سطح شیشه بچسبه. گل خشک رو قیچی میکنم. ببینین ارتفاع گل خشکتون باید به این صورت باشه، یک مقداری ساقه داشته باشه به این اندازه. اینو با قیچی میبرم و آماده اینجا میذارم. پارافینو که گذاشتم آب شد، یه مقدار رو میریزم داخل لیوان کاغذی، ما بقیش رو نگه میدارم. حالا داخل این رنگ سفید میریزم. گفتم هم میتونید از رنگ مایع استفاده کنید. خب رنگ مایع به خوبی داخل پارافین داغ حل میشه. این رنگ های پودری یه مقدار باید بیشتر هم بخوره تا حل بشه. من از رنگ مایع استفاده میکنم، یه مقدار میریزم، خوب اینو هم میزنم که خوب حل بشه. حالا میریزم داخل ظرف شیشه. فقط اندازش رو میخوام بهتون بگم که چه اندازه این پارافین سفید رو بریزید. نگاه کنید اندازش، ببینین برای این اندازه ظرف شیشه ای اگر از زیرش حساب بکنید تا بخواد پارافین رو بریزین بیارین بالا، چیزی در حدود 1 سانت تا 1 سانت و نیم باید باشه، چون قسمت وسطش رو باید پارافین ژله‌ای بریزین و دوباره قسمت بالاش رو باید همین رنگ سفید رو بریزین. پس برای اندازه این رنگ سفید، یعنی در واقع پارافینی که رنگ سفید ریختم، چیزی در حدود 1 سانت تا 1 سانت و نیم. اینو منتظر میمونیم که یک کمی ببنده. این قسمت پارافینو که بچه‌ها وقتی که میریزیم نباید بذاریم کاملا سفت بشه. شما بعد از حدود 5 دقیقه تا 10 دقیقه اینو یه آزمایش بکنیم، ببینید این ساقه این گل خشک به راحتی داخل این پارافین میره. اون وقت زمانی هستش که شما میتونید این گل خشکا رو دور تا دور این همین پارافین سفیدی که ریختین تزیینش کنین، مثل همین کاری که من الان دارم انجام میدم. حتی میتونین این قسمت رو، یعنی این گل خشکا رو به صورت نامنظم و بالا و پایین تزیینش کنین.
اگه ظرفی رو که دارین انتخاب میکنین برای این کار یه مقدار بلندتر باشه، میتونین این گل خشک‌ها رو با ساقه بلندتر بذارین. از ما بین این دوتا گل شروع میکنم به گذاشتن گل خشک که قسمت وسطش هم پر بشه. تزیین این گل خشک رو انجام دادم. حالا پارافین ژله‌ای رو میذارم حرارت مستقیم و شعله بسیار کم تا ذوب بشه. تا پارافین ژله‌ای ذوب بشه، من این قالب سیلیکونی گل آلاله رو بهتون نشون داده بودم. برای تزیین روی این شم میخوام استفاده کنم. اینو درست میکنم، آماده میذارم. این مابقی پارافین اگه یادتون باشه گفتم نگه میداریم که استفاده کنیم. میریزم داخل لیوان کاغذی. چون میخوام رنگ قرمز درست کنم، قرمز رو میریزم داخلش و هم میزنم. شما وقتی که رنگ رو ریختین و پارافینتون داغ هست، میتونین همون موقع چند قطره اسانس هم بهش اضافه کنین. اینو بهش زمان میدیم که کاملا خشک بشه. پارافین ژله‌ای رو حرارت مستقیم و خیلی کم ذوب شد. یه رنگ خیلی کم بچه‌ها، رنگ قرمز رو ببینین. به این صورت این وسیله چوبی رو میزنم به رنگ و میزنم به این پارافین ژله‌ای. میخوام که خیلی کم رنگ بشه، از اون حالت سفید در بیاد. دو نکته اینجا هستش که باید براتون بگم. یکی این که وقتی میخوایم پارافین ژله‌ای رو بریزیم داخل این ظرفتون روی این گلای خشک، یکی این که این پارافین سفید باید کاملا خشک باشه، اصلا نباید نرم باشه. و دیگه این که این پارافین ژله‌ای یه مقدار باید از حرارت بیفته، چون اگه این پارافین ژله‌ای بخواد داغ باشه و روی این گلای خشک روی این پارافین بریزین، این پارافینای سفید همه از توش در میاد به سمت بالا اگه این داغ باشه. پس منتظر میمونم که یکم از حرارت بیفته. و اصلا هم نمیزنم، چون هم زدن زیاد باعث ایجاد حباب میشه داخل پارافین ژله. یه مقدار از حرارت افتاد، حالا خیلی آهسته میریزم رو گلای خشک. تا روی سطح این گلای خشک بیاد. اگه پارافین ژله‌ای رو شما هم نزنین، این حباب ایجاد نمیشه. الان منتظر میمونم تا این بسته بشه و خشک بشه. تو این فاصله بچه ها این فتیله رو حتما با این نگه دارنده اینو فیکسش کنیم. خب دوستان ببینین بعد از حدود 10 دقیقه که یه مقدار این پارافین ژله‌ای خودش رو گرفت، این پارافین سفید رو میریزم داخل لیوان کاغذی. اینم حرارتش باید کم باشه. ببینید مثلا دست میزنم زیاد داغ نیست، گرمه. و بعد روی این میریزم. حالا این گل آلاله رو از داخل این قالب در میارم. قسمت وسطش رو یه حفره ایجاد میکنم که این فتیله بره داخلش. هم میتونیم از سوزن استفاده کنیم، هم میتونیم از این وسیله چیزی که شبیه این میخی بلند. فتیله رو از این ور رد میکنم و روی این شم با یه فشار خیلی کم میذارم که روی این پارافین کاملا بشینه و مازاد فتیله رو هم قیچی میزنم.
امروزم به پایان رسید. ممنونم که تا این ویدیو با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوال هم اگه داشتید کامنت به ویدیو